یا آینه اونجا هست. مهدی جلوش وای میسته ولی تصویرش با تأخیر حرکت میکنه. بعد تصویر شروع میکنه به زمزمه کردن. تو اومدی، حالا نوبت منه که جای تو زندگی کنم. سایه از پشت سر رد میشه. مهدی بر میگرده ولی میبینه کسی نیست. فقط صدای نفس کشیدن نزدیکتر از قبل میشه. مهندسی جوان به نام مهدی به ساختمونی تازه ساز تو مشهد نقل مکان میکنه. واحدش تو طبقه سومه. همه چیز آرومه، حتی اینقدر آرومه که بعضی موقع شک میکنه. همسایه‌های مؤدب، مدیر ساختمون خوش برخورد و سکوتی سنگین توی راهروها جریان داره. اما یه چیز اذیتش میکنه، دکمه منفیه که داخل آسانسور. نه توی نقشه ها هست، نه کسی دربارش حرف میزنه. وقتی از مدیر ساختمون راجبش پرسیدم، مدیر ساختمون فقط میگه اون پایین انباریه ولی درش همیشه بسته است. شبها مهدی صدای کشیده شدن چیزی روی زمین رو از پایین میشنوه. یه صدای سنگین مثل نفس کشیدن کسی که نمیخواد شنیده بشه و هر شب اون صدا نزدیکتر میشه. چند شب بعد مهدی خوابایی میبینه که توش خودشو از بیرون نگاه میکنه. میبینه که وارد آسانسور میشه، دکمه منفی 1 رو میزنه، در باز میشه و ناپدید میشه. صبح کفشاش خیسه، لباسش بوی نم میده و زیر ناخوناش خاکه. انگار واقعا رفته اون پایین ولی خودش یادش نمیاد. یه شب که برق میره، مهدی با چراغ وارد آسانسور میشه. دکمه منفی 1 روشنه، انگار یکی منتظرشه. در باز میشه و راهرویی دیده میشه که توی نقشه نیست. راهرو تاریکه، دیوارا نم زده، کف زمین خیس و بوی فلز توی هوا پیچیده. اتاقایی هستن که انگار کسی سالها اونجا زندگی کرده. تخت، لباس، قاب عکسایی که چهره ندارن. روی دیوار با خطی لرزون نوشته شده بود من مهدی نیستم، من اونیم که مهدی رو نگاه میکنه. یا آینه اونجا هست. مهدی جلوش وای میسته ولی تصویرش با تأخیر حرکت میکنه. بعد تصویر شروع میکنه به زمزمه کردن. تو اومدی، حالا نوبت منه که جای تو زندگی کنم. سایه از پشت سر رد میشه. مهدی بر میگرده ولی میبینه کسی نیست. فقط صدای نفس کشیدن نزدیکتر از قبل میشه. مهدی میخواد برگرده ولی آسانسور قفل شده. راه‌ها تغییر کردن، درها جابجا شدن و صداها واضح‌تر. یه صدای زمزمه وار شبیه صدای خودش میگه تو اومدی، حالا باید بمونی چون من دارم میرم بالا. صبح نگهبان ساختمون میگه مهدی رو دیدم که از آسانسور بیرون اومد ولی یه چیز تو چهرهش اشتباه بود. لبخندش زیادی کشیده بود، چشماش انگار دنبال چیزی میگشتن که وجود نداشت. وقتی سلام کرد تون صداش یه درجه پایین‌تر بود، یه لحن تاریک‌تر و خالی‌تر. همسایه‌ها میگن مهدی دیگه مثل قبل نیست، کم حرف شده، شبها بیداره و گاهی با خودش زمزمه میکنه. یه شب یکی از همسایه‌ها میگه دیده که مهدی جلوی آینه ایستاده ولی تصویرش تکون نمیخورده. چند هفته بعد واحد مهدی خالیه ولی شبها صدای آسانسور شنیده میشه. دکمه منفی 1 روشن میشه و صدایی از پایین میاد که اسم آدم‌ها رو زمزمه میکنه. یه شب یکی از ساکنین میگه صدای خودش رو شنیده که از پایین صداش میزنه. در آسانسور باز شد ولی فقط یه آینه بود و توی آینه خودش رو دیده با چشمای خالی و لبایی که زمزمه میکردن. تو آماده ای؟ مدیر ساختمون وقتی گزارش‌ها زیاد میشن میگه طبقه منفی 1 توی نقشه نیست ولی توی سیستم آسانسور فعال باقی مونده و هر شب یک نفر از اونجا بیرون میاد با چهره‌ای که شبیه یکی از ساکنینه. یه مستندساز وارد ساختمون میشه تا درباره ناپدید شدن مهدی تحقیق کنه ولی چیزی که پیدا میکنه فقط یه طبقه نیست، یه نسخه دیگه از خودشه. توی طبقه منفی 1 یه آینه است که تصویرشو نشون میده ولی تصویر زودتر از خودش حرکت میکنه و یه صدای زمزمه وار از پشت سرش میگه تو اومدی، حالا نوبت منه که دیده بشم. آخرین چیزی که ضبط میشه صدای خودش از داخل آینه است با لحن اشتباه، با چشمای خالی، با لبخندی که زیادی کشیده است.